سلام دوستان عزیز نازنین، شما را خوش آمدید میگم به درس دهم سیول تریدی از چینل یوتیوب MK میدیا 245. دوباره خوش آمدید به درس دهم از سیول تریدی که وارد از پروژه سرک می باشه یا دیزاین هندسی سرک. در این قسمت میخوایم بالای الیویشن، سلوب الیویشن، سلوب ارو و واترشید صحبت بکنیم که چطور میشه در روی ساحه ما شما واترشید مشخص بسازیم، سلوب ارو رو مشخص بسازیم، سلوب و همچنان بعضی مسائل دیگه که زیاد مهم می باشند برای دیزاین هندسی سرک و شناسایی ساحه. در صورت کدام مشکل برخوردین دوستان عزیز میتونین در بخش کامنت خود ویدیو همراه شریک بسازین و یا در پایین اسکرین میبینین نمبر تماس ما درج است، میشه که تماس بگیرین. در مزار شریف می باشم و در خدمت هموطنان عزیز قرار دارم. دوستان عزیز نازنین سابسکرایب بکنین، در کناری که سابسکرایب میکنین علامت زنگوله را هم فشار بدین تا اول نفر باشین که ویدیوی بعدی ما رو میبینید و هر ویدیویی که میبینیم از هر پروگرام انجینری به دسترس شما قرار خواهد گرفت که بعد از سیول تریدی GIS براتون به نشر میرسانیم، بعد از تریدی مکس، ساب 100 پرو و تمام پروگرام هایی که برای انجینری خیلی زیاد مفید و مؤثر می باشن براتون همراهتون شریک می سازیم. خب دوستان عزیز میریم به درس خود که ما تا این قسمت در ویدیو قبلی خوانده بودیم. دایرکشن براتون معرفی کردیم که چطور میشه رنگ ها را توسط تیبل از طریق تیبل ما شما شناسایی بکنیم. دوباره سرفیس خود انتخاب بکنیم. جلسه با میم بالای ادیت سرفیس استایل کلیک میکنیم، میم دایرکشن خود غیر فعال میکنیم، الیویشن خود فعال میکنیم. ببینید لیر دایرکشن غیر فعال کردیم، الیویشن خود فعال کردیم، میگیم اوکی. ببینید به این شکل برای ما شما ظاهر میشه که با رنگ های مختلف الیویشن ما شما در ساحه برای ما شما نشان داده میشه. دوست عزیز رنگ های مختلف برای در خود ساحه بیانگر چی می باشند و چطور میتونیم که از اینها استفاده بکنیم. ببینید یکی رنگ آبی روشن می باشد، رنگ آبی نیمه روشن می باشد، باز نیمه روشن تر می باشد، باز ببینید تاریک است و همچنان رنگ آبی تاریک و هر قدر بالا بیم کاملا تاریک میشه. این رنگ ها بر ما چی نشان میده؟ برای که بفهمیم این رنگ ها برای ما چی نشان میده میم تیبل شرط میکنیم، از روی تیبل براتون تشریح میکنیم که چطور میشه ما شما از رنگ ها استفاده بکنیم. شما فعلا همینقدر بفهمیم که رنگ های آبی روشن که هستند روشن ترین رنگ کم ارتفاع ترین رنگ می باشد، نیمه روشن ساحات با ارتفاع متوسط می باشد و تیره ترین رنگ که است رنگ ها یا ساحه های با بلندترین ارتفاع می باشند. پس میم امی گپا در روی ساحه یا روی جدول خود می بینید. میم رایت کلیک میکنیم، میم پروپرتیز، از پروپرتیز قسمت انالایز میم خود الیویشن انتخاب است، اگر نبود از جمعه انتخابش میکنیم. تعداد رو یا تعداد تقسیمات جدول خود انتخاب میکنیم. مثلا من میگم با 15 رو برای من جدول تشکیل بده. بالای فلشکش کلیک میکنیم، اد میشه، میگیم اوکی. اما نامده در این قسمت نامده میم بالای سرفیس، میم بالای اد لیبلز، از این قسمت میگیم الیویشن، میگیم داینامیک، میم در این قسمت کلیک میکنیم. در این قسمت شما کلیک بکنید ببینید که الیویشن ما شما آمد. دوستان عزیز یک چیزی که ما در انتخاب جدول که داینامیک داریم یکی استاتیک داریم. داینامیک انتخاب میکنیم به خاطر که هر تغییراتی که ما بالای جدول ما بیاریم او اتومات بالای کل جدول ما اپلای میشه. اما وقتی اگر ما داینامیک بگیریم باز او کار نمیشه، کار ما مشکل میشه. صرف تفاوت داینامیک و استاتیک اونمو گپ میباشه که شما همیشه داینامیک بگیریم، اما در استاتیک هیچ وقت نمیتونید که شما درست کار بکنید یا یک تغییرات کوچک بالای کل جدولتون اپلای بکنید، براتون مشکل ایجاد میشه. خب دوستان عزیز نازنین میم ببینید که یکی نمبر داریم، یکی مینیمم الیویشن، ماکسیمم الیویشن، ایریا و همچنان کلر داریم.
ساحاتی که روشنترین رنگ داره از روی جدول میبینیم کوچکترین ارتفاعش از 759.34 متر شروع میشه و بلندترین ارتفاعش 759.79 متر ختم میشه که عبارت از کل این ساحه با این رنگ میباشه که روشنترین رنگ ما که عبارت از این ساحه میباشه که ارتفاعش برای ما شما نشان میده و همچنان به همین ترتیب و ساحاتی که شما میبینید تاریکترین رنگ داره ارتفاعش 772.3 متر تا 774.4 متر. پس ببینید که 774 متر خیلی یک ارتفاع زیاد است نظر به اولین رنگ ما که برای 759 می باشه. تقریبا تفاوتش 5 متر می باشه، 5 الی 6 متر می باشه که خیلی یک تفاوت زیاد است. پس ما فهمیدیم که روشنترین رنگ ساحات با کمترین ارتفاع می باشه و رنگ های نیمه روشن با ارتفاعات متوسط می باشه و رنگ های تاریک است با ارتفاعات با بیشترین ارتفاعات ساحاتی هستند که بیشترین ارتفاعات از سطح بر می داشته باشند و همچنان ایریا ساحاتی که با رنگ روشنترین رنگ می باشه اینی مساحت داره که عبارت از 3086.52 متر می باشه و هر ساحه با نظر رنگ خود بالاترین ارتفاع و پایینترین ارتفاع و همچنان مساحت این ساحه برای شما داده شده که میشه روی ساحه ببینیم که اون چطور رنگ است، در کجای ساحه شما قرار داره و مساحتش چقدر است، ارتفاعش چقدر است. این بود دوست عزیز از الیویشن یا ارتفاع سطح بر. دوباره میایم سرفیس خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میایم ادیت سرفیس استایل. این بار دوست عزیز میایم سلوپ خود آن میکنیم، الیویشن خود آف میکنیم، کلیک میکنیم ببینید که یه بار تا سلوپ میباشه. سلوپ هم اون یک گپ است که ساحاتی که روشنترین رنگ داره یعنی کمترین سلوپ داره، کمترین نشیبی داره و ساحاتی که تاریکترین رنگ داره بیشترین سلوپ یا بیشترین نشیبی داره و ساحاتی که رنگ نیمه روشن داره یعنی یک سلوپ نیمه متوسط داره. برای دیدن این میایم رایت کلیک میایم در قسمت پروپرتیز، از جا میایم سلوپ انتخاب میکنیم، میگیم اینو میرم برای من یک 20 تا رو برای من تشکیل بده، بالای فرشک کلیک کردیم میگیم اد. ببینید نمیاد، ما میایم از این قسمت کلیک میکنیم و میایم سلوپ کلیک میکنیم، ببینید میگیم داینامیک، در این قسمت کلیک میکنیم، ببینید که برات از سلوپ میباشه. جایی که ساحاتی که روشنترین رنگ داره کمترین سلوپش 0.15% تا 0.90% سلوپ می داشته باشه، همچنین ساحه مساحتش قدر می باشه و تاریکترین رنگ ببینید که بیشترین سلوپ داره یعنی نشیبیش خیلی زیاد می باشه که عبارت از مینیممش 24.96% است، مکسیممش 0.8% است که خود فیصدی را در قسمت پروفیل طولی سرک خوب سعی میفهمید که چطور است که یک ذره تشریحش وقتی رسه شد برای ویدیو بعدی براتون تشریح میکنم که عبارت از طول ساحه ضرب یک فیصدی میشه که عبارت از اون فیصدی سلوپ میباشه یا فیصدی نشیبی میباشه. پس نظر به رنگ ها میشه که مساحت و همچنان سلوپش یا فیصدی نشیبیش ازش ما شما دریافت بکنیم و ببینیم. خب دوست از رایت کلیک میکنیم میریم بالای ادیت سرفیس استایل، در این قسمت میایم سلوپ غیر فعال میکنیم، میایم سلوپ ارو رو فعال میکنیم، سلوپ ارو رو اوکی کلیک میکنیم، این عبارت از سلوپ اروی ما میباشه. ببینید سلوپ ارو تیرکا برای ما شما در ساحه نمایش داده میشه. تیرکا ساحات آبراوی ساحه را نشان میده برای ما شما، یعنی جهت آبراو برای ما نشان میده. میگیم این ساحه آبراوش این طرف است، این ساحه این طرف است، این ساحه آبراوش این طرف است، این ساحه این طرف است. این ساحه این قسمت عبارت از جر می باشه که از دو طرف ما شما ساحه آبراو می داشته باشیم و این قسمت هم ساحه آبراو ما شما به این طرف است
و به هر جایی که شما کلیک بکنید ساحات آبرو برای شما مشخص می سازد. جهت هر تیرک جهت رفت آب برای شما نشان میده که ساحه شما اگر آب وجود داشته باشه با اونمو جهت حرکت خواهد بود و ایرم به این طرف و ایرم به این طرف. خیلی یک ساحه خراب هست که عوارض ساحه یا عوارض آبروهای ساحه را شما مشخص دیده میکنید. ای که کدام رنگ تیرک به انگر چی است میم بالای خود تیبلش رایت کلیک میکنیم، میم بالای پروپرتیز از قسمت انالایز میم در قسمت کلیک کرده سلوک ارو را انتخاب میکنیم، میگیم یک 20 واحد بر ما بساز، 20 تا رو در جدول بر ما تشکیل بدید و بالای فلشک کلیک میکنیم، میگیم اوکی. برای که جدولش بیایم میم بالای سرفیس اد لیبل میم بالای سلوک ارو داینامیک انتخاب میکنیم. ببینیم که میم در این قسمت کلیک میکنیم و این زوم میکنیم. ببینیم هر رنگ بر ما خود نشیبی سلوک بر ما نشان میده. سرخترین رنگ با کمترین سلوک میباشد و همچنان رنگ آبی مایل بنفش بیشترین سلوک می داشته باشد. یعنی این رنگای سبز متوسط سلوک می داشته باشد. یعنی این رنگ ها کم بودن و زیاد بودن نشیبی ساحه بر ما شما نشان میده. پس ببینیم که رنگ سرخ کمترین سلوک می داشته باشد. دو ساحه می بینیم که بیشتر تیرکای سرخ در کجاست؟ در این قسمت هستند، در این قسمت هستند و همچنان در بعضی قسمت های دیگه. این رنگای سبز و زرد ببینیم در روی تیبل که عبارت از چی می باشند؟ میم به طرف بالا رنگای سبز و زرد. رنگای زرد با سلوک متوسط، رنگای سبز هم با سلوک متوسط، رنگای آبی با سلوک بیشتر که ببینید فیصدی سلوک براتون نشان میده، ماکسیمم و مینیمم میشه. خب دوست عزیز این بود از ساحات آبرو یا جهت آبرو. دوباره میم سرفیس خود انتخاب میکنیم، میم بالای رید سرفیس استایل. از قسمت سلوک ارو را غیر فعال میسازیم، واترشید فعال میسازیم. واترشید فعال میسازیم، از قسمت میگیم اوکی. ببینید که عبارت از واترشید ساحات که آبرو می داشته باشه بر ما نشان میده. یعنی کجای ساحه عوارضی از جانب آب داره، مثلا جایی که آب ذخیره میشه یعنی استاد میشه، جایی که آب تنشین میشه، جایی که آب با یک سرعت تند در ساحه ما شما حرکت میکنه که باعث تخریب میشه. شما در این قسمت میتونید که مشخص ببینید که به هر ساحه ما را با یک آیدی مشخص تقسیم میکنه. ساحاتی که دارای شیب یکسان می باشد با یک کاتگوری برای ما شما دستبندی میکنه که آیدی میتونه 43 است، نوعیتش مولتیپل درین است، ایریایش این قدر، مساحتش و همچنین بین که ساحه بالاترین ساحه ما شما رو ببینیم که این برد ساحه 21 است، نوعیتش دیپریشن است و همچنان ایریایش این قدر و همچنان اینی ساحه ما شما و اینی ساحه ما شما که باندری پوینت است که ایرا در خود جدول براتون تشریح میکنم. یک چیز دیگه متوجه باشین، خطوط سبزی که در ساحه ایجاد میشن، یکی خطوط زرد رنگ که در ساحه ایجاد میشن و همچنان خطوط سبز و خطوط سرخ که در ساحه ایجاد میشه براتون تشریح میکنیم در خود تیبلش. خب این رو انتخاب میکنیم، رایت کلیک میم بالای پروپرتیز، میم بالای واترشید میگیم این را اگر ما 12 واحد بتیم خودش اتومات 20 واحد بر ما ترسیم میکنه. اوکی کلیک میگیم، میم بالای سرفیس ات لیبل سرفیس، میم بالای واترشید میگیم داینامیک، میم در قسمت کلیک میکنیم. ببینیم که ما 29 تا انتخاب کرد خودش و در این قسمت دوست عزیز واترشید تیبل است، تایپ نوعیتش می باشه، بر درینینگ توش می باشه، دیپریشنش می باشه، سیگمنت دیسپلی، ایریا دیسپلی و ایریا می باشه. یعنی مساحتش
SQ متر اسکوئر متر یعنی متر اسکوئر متر مربع براتون نشان میده. نوعیتش از نمبر 1 تا نمبر 7 واسه باندری پوینت است، یعنی ساحات است که توسط نقاط غیر موازی با هم دیگه یعنی احاطه میشن که عبارت از دیپریشنش و خطوط سرخ می باشه با این مشخصات. از نمبر 8 باندری سیگمنت است که توسط خطوط مستقیم با هم احاطه شده می باشن، مثل مثلث، مثل مربع، مثل مستطیل و این چیزا. خب پوینت خب میفهمین و سیگمنت خطوط مستقیم است که جایی که با خطوط مستقیم احاطه میشن که سیگمنت می باشه. از نمبر 21 با پایین تا 22 برای دیپریشن می باشه. خود دیپریشن ساحاتی که او معمولا جمع میشه براتون نمایش داده میشه و همچنان ساحات مولتیدرین ساحاتی است که ساحات تهنشینی هستند، یعنی ساحاتی که فرو رفتگی هستند که اگر آب دو قسمت ها باشه به زمین فرو میره و با این علامت خطوط سرخ براتون نشان داده میشه و دو تا ساحه دیپریشن داره عبارت با خطوط سبز براتون نشان داده میشه که بیشترین ساحه ما عبارت از دیپریشن می باشه که با خطوط سبز بر ما شما نشان داده میشه. خب دوست عزیز این بود از معرفی ساحه که انشالله فهمیده باشین. ویدیوهای ما را حتما لایک بکنین، سابسکرایب بکنین، سوالات خود در قسمت کامنت حتما امران شرک بسازین. تا ویدیوی بعدی شما رو بالای پاک و بینیز مسپارم. خداوند نگهدارتان.